بادمجون چی نخورده؟ ریزو بیا. نه ماما سیر ریزو دادی شیرین تو دیویش من کمک داده خیلی پیاده جونی ها هر یوشی گرفتر جون بده جون ریزه بخورد که بیزم چشم بعد جونت ببخش شیرین آدمه مثل نیست فرق نکره تایش بید مودی رو باشه شیرینش مودی رو سبزی بکره دست نه هست تو دیدی عادی بیزم برش ندیدی برو نه کسی نباشی این دست خانه میرم بادمجونش این نلیه آره پیازش دیگه سیر نک نمکت که نه خیب نم کره باش کبچه بگم خواه یا بر پیاده را اینجا نه بهتر بود نه خیلی نه کم پاخت تو جون آره یعنی بش میکن علالو بقول خواهد یکی خرایه کنه عادیم که بفرمایید دال خیلی ممنون دال انشالله که خوشمزه بود تو به میتم بود تو بفرم دالم اشان خچه هم قالی خوشمزم جور کنه ها خیلی خوشمزه. مرسی